بسم الله الرحمن الرحیم. در این لکچر ما سری بانک ریکانسیلیشن کار میکنم که چطور ما در کویک بوک دسکتاپ بانک ریکانسیلیشن کرده میتونیم. شما در هوم پیج دیده میتونین در سکشن بانکینگ اینجا ما یک اپشن دارم به نام ریکانسایل. سر زی کلیک میکنم او یا از بانکینگ و ما ریکانسایل کلیک میکنم. از اینجا ما اکاونت انتخاب میکنم که با کدام اکاونت ما ریکانسیلیشن میکنم. اینجا این بیگینینگ بیلانس شما دیده میتونین که در این اکاونت 50,50,000 است. اینجا شما اندینگ بیلانس نوشته میکنین که کدام بیلانس بر شما از کمپانی چی شده، از بانک در استیتمنت روان شده. بانک بر شما استیتمنت روان میکنه، در اونجا اندینگ بیلانس مربوطی ای اکاونت نوشته است. شما از اینجا باید اندینگ بیلانس نوشته کنیم. فرض مثال من نوشته میکنم که 5,100,000. اینجا شما سرویسز نوشته میکنیم که چی که سرویس چارجز آمد سر از این اکاونت. فرض مثال لس نوشته کردم. از اینجا شما یک اکاونت انتخاب میکنین با نام بانک سرویس چارجز. اینجا شما کلاس انتخاب میکنین. در اینجا شما اینترست ارن که چی که اینترست برتان کده ای پیسه او را نوشته میکنیم. فرض مثال 50 افغانی دلار بر ما چی کده اینترست ارن کده. از اینجا شما اینترست ارن اینکم اکاونت انتخاب میکنید. از اینجا مین آفیس کلاس انتخاب میکنید. سری کنتینیو کلیک میکنم، سری یس کلیک میکنیم. اینجا شما دیده میتونین که سرویس چارجز چی که بود $10 بود، اینترست ارن 50 و اندینگ بیلانس چی که شد 5,100,000 هستن. کلیر بیلانس که هستن 5,90,000 است. اینجا دیفرنس ده هستن. سری ریکنسایل نو کلیک میکنیم، سری انتر ادجستمنت ای زیرو میشه. شما اندینگ بیلانس دیده میتونین که ای بیلانس چی شد مساوی شد. بعد از اینجا شما میتونین سری پرینت کلیک کنین، پرینت میشه. سری دیسپلی کلیک میکنین، ای دیسپلی میشه که شما دیده میتونین ای چی شده ریکانسیلیشن دری شده. اگر میخواین در آینده از ریپورتر بانک ریکانسیلیشن دانلود کنین یا پرینت کنین، شما بیاین به ریپورتس و به سکشن بانکینگ. در اینجا پریویس ریکانسیلیشن سرازی کلیک کنین. در اینجا شما اکاونت انتخاب میکنین که از کدام اکاونت ریکانسیلیشن شما میبینین و تاریخ شما انتخاب میکنین که از کدام تاریخ ریکانسیلیشن. سری دیسپلی که کلیک کنین، اینجا بر شما ریکانسیلیشن استیتمنت نشان میده که ای بانک ریکانسیلیشن استیتمنت است. اگر میخواهی را دانلود کنین، سری ای اپشن کلیک دانلود میشه و اگر میخواهی را پرینت کنین، سری ای اپشن کلیک میکنین پرینت میشه. ای بود بانک ریکانسیلیشن در کویک بوک دسکتاپ.